بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه اکسل خوش آمدید. در درس قبلی ما رفتیم و طریق آوردن پیکچر کار کردیم چون عکس و گفتیم که در درس بعدی دیزاین میده. البته دیزاینینگ در قسمت اکسل خیلی ساده شده، به اینکه یک عکس من اینجا بیارم، میبینید ساکت اینجا بیارم. همه دیزاین ها و همه این تاب که شما دی بخش میبینید با کل دیزاین ویدیوش در اینترنت هست و خصوصا در چنل یوتیوب ما هست. من لینک شده پایین باتون میتم و شما اونجا یاد بگیرین. اما چیزی که دیگه نو است و شما میتونید دیگه ببینین اون بخش ترانسپرنسی است یا شفافیت است که در عکس میتونید افزود کنین که قبل در آفسه قبلی موجود نبود. و یا گزینه هست که دیمی قسمت شما کلیک ماوس کنین تا عکس تبدیل کنین و عکس میخواین تبدیل کنین از فایل دیگری میگیرین فرام فایل، اگه استاک ایمیج و یا آنلاین میگیرین هم گرفته میتونین. یا به عوض کدام آیکون میخواین پس فرام آیکون سلکت کنین و منتظر باشین که استاک ایمیجز و آیکون براتون بیاد. یک آیکون سلکت میکنم انسرت و به عوض عکس آیکون براتون ست میشه. کنترل زیر استفاده میکنم پس عکس میارم و من میتونم که عکس کپی بگیرم. کنترل اکس سی کپی بگیرم و اینو دیلیت میکنم. ممکن به عوض از این یک عکس دیگه بیارم با کمک دست دیوایس و یک عکس پروسسور میارم. و وقتی من میخوام اینو چنج کنم با چیزی که کپی کردیم پس میتونیم گزینه آخر استفاده کنم from clipboard. خب دیگه گزینه ها تقریبا در ویدیو هست و میریم سوی مورد جدید. در بخش illustration شما شیپس داریم و همه گزینه های بخش شیپس مثل پیکچر اصلا گزینه داره و همینا کار شده در ویدیوی MS Word و لینکش باز هم من دادم. اما چیزی که نو هست و میخوایم با شما یاد بدم اون این است که اگر متواتر یک شیپ شما میخوان رسم بکشین، مثلا ستاره شکل من میخوام متواتر رسم بکشم، چیکار بکنم؟ فقط بالا شکل کلیک راست ماوس کنین و لاک دراینگ مود فال بسازین. همین که این کار کردین حال ترسیم کنین کرسر شما فقط این شکل باتون رسم میکشه الا ای که شما کلید اسکیپ فشار بده. در بخش انسرت گزینه دیگری هم داریم که آیکون ها رو براتون میاره و شما آیکون ها رو دیدین. سمارت آرتس یا اشکال هنری را آورده میتونین. 3D مدلز 3D مدلز سلکت کنین. در آفیس 2019 شما گالریشو دارین اما آل گالری ندارین، شما میتونین یک عکس سی بودی رو انتخاب کنین و با انسرت بیارین و حال عکس سی بودی رو در قسمت انسرت میکنم و میارم. خب عکس جهان است، 3D مدل جهان و حال شما سی بودی این یکی رو دیده میتونین و کنترلر سی بودی اینجا دارین و خیلی ساده است. 3D مدل کلیک ماوس کنین و گالری یک چیز دیگه رو بیارین و اگه خیلی چرخش دادین و سایز و حال ریستش کردن میتونین. زاویه های مختلف سی بودی هست که چک و بررسی کردن میتونین. آپشن نو که در سی بودی هست البته در آفیس 2013 نیست، بخش زوم این پین است. شما میتونین که زوم کنین عکس و خردش کنین. خب دیگه چیز نو دیگه نداریم، اما اگر میخواستین شما یاد بدین که این عکس چگونه آوردم، پین 3D شما باز کنین و در بخش گالری شما میتونین اسپیس نشون کنین. اشکال مختلف هست و فقط درگ اند دراپ کنین. یکی چگونه بشل سی بودی سیو میشه، شما پین 3D در ویندوز 10 بیاموزین و بیشتر کار کردن میتونین. میریم سر مورد دیگری در بخش انسرت و بخش illustration. بخش اسکرین شات است و یا عکس از برنامه هاست که شما گرفتن میتونین. این بود چند گزینه که در اکسل 2021 نو هست و امیدوار هستم دیده باشین و یاد گرفتم.